فرداش چرا برانداز جهان را مگذار بیش از این بر اثر مهر درخشان محتاج با قد و عارض و چشم و خط سبزت گلزار نیست بر سرو و گل و نرگس و ریحان محتاج هر کی یک بار به دندان و لبت کرد نظر عاقبت شد لبش از فکر به دندان محتاج هر کی در می کرده عشق تو از روز هزل تا ابد نیست به دین مایل و ایمان محتاج گشتم بر دهنش مایل و یارب چی کنم به بخیلی شدم از پی احسان محتاج دل بنادان بچه دادم و آخر دیدم این از ذلت و دانایی بنادان محتاج عاقبت با جمعیت و خاطر گشتم به پریشانی از آن زلف پریشان محتاج بر سر از ارسری موی تو مرا سودای است که نیم یک سر مو بر سر و سامان محتاج آتش عشق تنور دل و کانون جگر آخر از ارم جمع کرد به طوفان محتاج امر آورد زبان این سخن با برکات که بر حبیب خدا ختم انبیا صلوات به مصر گر نباشد عاشقیم چون زلیخایی سزای یوسفیان مصر نبود غیر زندانش گلستانی که بوی عشق در گلهای او نبود نگرید اندلیب از دیدن گلهای خندانش بهاری را که حسن عشق در وی نیست در بستان نیاراید رخ گل را ز آسیب زمستانش اگر بر دیده نرگس نباشد سرمه عشقی عصای کوریش باید ز رنجوری چشمانش نشان عشق را از بی نشان باید نشان کردن که عاشق در طلب اول قدم گم کرد سامانش طبیبی را که فهم علت بیماری نبود مریض عشق را چون میتواند کرد درمانش با چشم عاشقی بین عشق را در عرصه هستی که باشد قاف تا قاف دو گیتی زیر فرمانش ولی ار عشق نبود عشق ار دل نیست مشتاقش دلی کو عشق حق خواهد
چی پروا باشد از جانش برای عشق بازی، چون حسین ابن علی باید که سر تا پای نشناسد کسی در راه جانانش، شهنشاهی که قدرش آسمان را آستان دارد، سزا در شیبرین گردد غلام یلقا جنبانش. امر آورد زبان این سخنی با برکات، با باب فاطمه پیغمبر خدا صلوات. که میکنی بگو بسم الله جان آقا تا جمله گناه تو بخشد الله، تا جان بتند از تمیلا برخان، لا حول ولا قوة الا بالله. دم از محبت تو زنم تا دم ابد، من خاک آستان تو هم یا علی مدد. خواهم که در دو وقت به فریاد ما رسی،
اول دم ممات و دویم در تی لحد لا کرده گناه در جهان کیست بگو آن کس که گناه نکرده چون زیست بگو من بد کنم و تو بد مکافات دی بس فرق میان من و تو چیست بگو ای یک دل ای صد دل دل یک دل کن صراف وجود باش و خود را چله کن یک سو به اخلاص بیا بر در ما گر کام تو بر نیامد وانگاه گله کن اگر دشمن نسازد با تو ای دوست تو را لازم که با دشمن بسازی اگر نی چند روزی باید و بس نه او ماند نتونه فخر رازی